در این جلسه میخوام تنظیمات مربوط به تاپ ریل نرده را آموزش بدم. پس تا انتها ویدیو رو حتما ببینید. سلام، من الهام کیانی هستم و با کانال یوتیوب الهام آرکن لایف با شما همراهم. اگر تا به این لحظه کانال یوتیوب هنوز کانال یوتیوب رو سابسکرایب نکردید، لطفاً بزنید دکمه سابسکرایب نوتیفیکیشن تا اکتیو کن که هیچ آموزشی رو از دست ندید که به صورت روزانه آموزش‌های نرم افزار رویت رو خواهیم داشت. در این جلسه قرار وارد تنظیمات نرده در رویت بشیم و در قسمت ادیت تایپ وارد تاپ ریل بشیم و تنظیمات تاپ ریل رو با هم داشته باشیم. اوکی، بدون معطلی بیشتر let's jump into Revit. وقتی نرده رو انتخاب کنیم وارد ادیت تایپ بشیم، از قسمت تاپ ریل قسمت تایپ دسترسی داریم به تاپ ریل. همچنین ما میتونیم به کمک دکمه تاپ ریل رو انتخاب کنیم، آن پین کنیم و از اینجا ادیت تایپ رو بزنیم و وارد تنظیمات اصلی مربوط به تاپ ریل بشیم. حالا نرده رو انتخاب میکنم، وارد ادیت تایپ میشم. در قسمت ادیت تایپش تاپ ریل داره تنظیمات جداییه که میتونیم بهش هایت بدین، یعنی ارتفاع بدین، و همچنین تایپ مورد نظرتون که تنظیمات اصلی تاپ ریل در اینجا قرار داره. روی تایپ کلیک میکنیم، وارد تنظیمات اصلی میشیم. در قسمت تایپ یک سری تاپ ریل آماده به صورت دیفالت در رویت وجود داره که شما میتونید هر کدوم که خواستین استفاده کنین و از تنظیماتش بهره مند بشید. روی همین رکتانگولار میذارم، دوپلیکیت میگیرم، اوکی میکنم، یه اسم بهش میدید و اوکی میکنم. من اینو بیارم جلو تا تنظیماتش رو ببینیم با هم دیگه. دوباره وارد ادیت تایپ میشم. در اینجا قسمت در قسمت کانستراکشن اولین گزینه دیفالت جوینه که الان به صورت میتر یا فارسی بره. ما میتونیم این رو حالت فیلت بذاریم و یه شعاع براش در نظر بگیریم، مثلا 10 سانت اپلای کنیم، میبینیم که برامون فیلت میکنه. اوکی، برگردونم به حالت اولیه و هند کلیرنس داریم که مربوط میشه به یه اپلای کنم که حالت اولیه مربوط میشه به جای حرکت دست که به هیچ یک از المنت های نرده برخورد نمیکنه. یعنی وقتی فردی در حال عبور از پله هستش، وقتی دستش روی نرده هست، دستش به هیچ کدوم از اجزای نرده برخورد نداشته باشه. و در قسمت پروفایل شما میتونید پروفیل جدا و منحصر به فرد خودتون رو ترسیم کنید، در اینجا اضافه کنید، بهش بدید، یا اینکه از همین پروفیل های آماده ی رویت که به صورت دیفالت اینجا قرار داره استفاده کنید و اپلای کنید. مورد بعدی ترانزیشن هست. حالا ترانزیشن چیه و چی کار میکنه؟ در جاهایی که تاپ ریل احتیاج به تغییر ارتفاع و تغییر سطح یا تغییر جهت داره، ما به کمک ترانزیشن میتونیم فرم های مختلفی بهش بدیم که دو حالت داره، یا سیمپله یا گوسنیکه، یعنی به صورت گردن قو، یا اینکه یه حالت آرک مانندی بهش میده. رو هر کدوم بذارید بنا به طرحتون میتونید ازش استفاده کنید. اگر روی سیمپل بذاریم برای طرح‌های ساده و مینیمال میتونید استفاده کنید که خیلی نردتون احتیاج به تغییر سطح و جهت نداره و اینکه طرح ساده میده بهتون. و اگر روی گوسنیک بذارید تاپ ریلتون رو میتونید به صورت آرک در جاهایی که تغییر سطح داره ترسیم کنید. در قسمت متریال میتونیم به تاپ ریلمون متریال بدیم، مثلا متریال چوب.
اپلای کنیم اوکی کنیم بهش متریال چوب نسبت دادیم. اینجا اپلای کنیم این تغییر میکنه و متریال چوب رو به خودش میگیره. قسمت های بعدی اکستنشن داریم که برای دو سر نرده هست. یه اپلای کنیم اوکی کنیم. انتخاب میکنم نرده رو، وارد ادیت تایپش میشم، میرم در قسمت تایپ تاپ ریل و در قسمت اکستنشن بیگینر باتن بهش استایل مورد نظرم رو میدم که میتونه رو حالت نان باشه یعنی اکستنشن نداشته باشیم، رو حالت وال باشه یعنی به دیوار وصل بشه، روی حالت فلور باشه یعنی به زمین وصل بشه و روی حالت پست باشه یعنی به پست ابتدایی یا استارت پست وصل بشه. اگر رو حالت وال بذارم و بهش یه طولی بدم و اپلای کنم میبینید که به حالتی که اتصال داشته باشه به دیوار به تاپ ریلمون اضافه میشه و اگر روی حالت فلور بذارم به زمین وصل میشه و اگر روی حالت پست بذارم به پست ابتداییمون وصل میشه و این حالت رو به خودش میگیره. و یه گزینه‌ای در اکستنشن بیگینر داره به نام پلاس تریت دپس، یعنی اندازه تریت دپس بیا جلو و بعد اکستنشن رو اضافه کن. و اینو دوباره اوکی کنم. بریم قسمت انتهایی رو هم داشته باشیم با هم دیگه که اگر انتخاب کنم نرده رو و وارد ادیت تایپ بشم و تایپ تاپ ریل رو بزنم در قسمت اکستنشن تاپ اند میتونیم بهش استایل بدیم، بگیم برو روی فلور و با لنگس 30 سانت و به همین راحتی و روی فلور میره و به زمین متصل میشه. گزینه دیگه‌ای که اینجا ما داریم ترمینیشنه. ترمینیشن مربوط به جزئیات انتهایی اتصال تاپ ریل به دیوار یا به زمین و یا حتی اگر اتصالی نداشته باشه میتونه آخرش یه ترمینیشن داشته باشه و جهت زیبایی و یا اینکه موارد ایمنی که ما میتونیم از اینجا هم برای ابتدا و هم برای انتها ترمینیشن در نظر بگیریم. ما اگر اینجا از روی حالت فلور بذاریم رو حالت وال و یا اینکه اصلا اکستنشن انتها رو برداریم، اینم 0 اپلای خب و بیایم اینجا بر روی ابتدا و انتها یه ترمینیشن اضافه کنیم. یه ترمینیشن بیشتر به صورت دیفالت در داخل رویت ما نداریم. اپلای کنیم اوکی کنیم میبینیم که یه قطعه بر انتهای تاپ ریلمون اضافه میشه که تاپ ریلمون به هر جا که ختم بشه این قطعه بهش اضافه میشه. ببینید الان اینجا اکستنشن اولیه به پستمون وصل شده. این اصلا نه جذابیت داره نه بحث ایمنی در کاره و بهتره که در حالتهای استفاده شه که یا اکستنشنمون بر روی کف هستش یا بر روی وال هستش و یا اینکه اصلا اکستنشن نداریم، جهت ایمنی داریم از ترمینیشن استفاده میکنیم. خب اینم از پایان این جلسه. در این جلسه کاملا با تنظیمات تاپ ریل آشنا شدیم و تونستیم که قسمت‌های مختلفش رو تنظیم کنیم، تونستیم بهش اکستنشن ترمینیشن دادیم و که متریال رو عوض کردیم. دوستان تمرین فراموش نشه، اگر سوالی داشتید حتما کامنت کنین، پاسخگو هستم. همچنین اگر این ویدیو براتون مفید بود لایک کنین و برای دوستان مهندستون شیر کنین. مرسی که تا این لحظه همراه من بودید. خدا نگهدار.